یاد بگیری که یه مرتبه ابراپت به قول فرنگی ها شتاب زده و ناگهانی کار نکنی، آروم آروم، آهسته آهسته. آرامش خیلی چیز مهمیه. مردم عجله دارن، همیشه شتاب زده هستن، در صورتی که مولانا این گفته که من نمیدونم این مولانا کجا نشسته بوده تو اون دورانش، سالهایی که جنگ تاخت و تاز و قراخ چیز مغول اون طرف هر گوشه جنگی بوده. مولانا یه جا نشسته راحت، مثل که هیچ مو از چیز یک برگ تکون نمیخورده، نشسته اونجا و ناگهان یه چنین کلماتی بر زبانش جاری شده. بنابراین به فکر افتادم که ما بیایم این کتاب هایی که خب هر کدومش کتاب بزرگیه، کل اینها رو من در 365 قطعه، چون به هر حال ما 1 سال در پیش داریم دیگه، خیلی هم خوبه که این 1 سال رو آدم به عنوان یه هدیه تلقی کنه که 365 تا روز داره. چه سعادتیه که 365 روز، شنبه، یه شنبه، دوشنبه، اینا. من وقتی اینا رو میذارم جلوم اول سال واقعا شرمنده میشم. اولا از این همه نعمت، حالا اگر بکنیم البته، ولی به هر حال این همه نعمت به ما دادن که این هر کدوم از این روزا 24 ساعته، حالا فرض کن 8 ساعت شب بخوابیم، 16 ساعت دیگه وقت است. 52 تا هفته داره، 365 روز داره و اگر اینها رو ما صرف بکنیم برای به دست آوردن زیبایی، دانایی و نیکویی، که اینها ارزش‌های متعالی عالمن و من الان دارم مردم رو دعوت میکنم به لذات متعالی و برتر، چون تمام دعواها سر لذات پایینه. همین پایین یه خورد و خواب و خشم و شهوت. یه خوردی که بیام بالاتر، اگر شما بتونی، ما سر اون کتابمون با کسی دعوا نکردیم، تو هم میخوای بخونی، من میدم به کتاب بخون. لذات متعالی تر که اولا از چند نظر متعالیه، هم از دسترس دعوا و اینا بیرونه، هم این که اشباع پذیر نیست. شما 2 تا قاشق عسل که بخورین دیگه باید نمیرین بخورین. هرچی هم لذات مادی زیاد باشه اینا یواش یواش سیری میاره و یک بانوی زیبایی رو که واقعا الهی بود در زیبایی، تصادفاً در این مجلسی ما آشنا شدیم، اینا گفتن که ایشونو یه نفر طلاق داده، ایشون مطلق است. گفتم چطور ممکنه؟ یک چنین کلئوپاترایی رو من اصلا در حیرت بودم که یک کسی اومده گفته من اینو نمیخوام. این چه عالمیه، چه حادثه‌ای رخ داده که اینجوری داستان. اما شما وقتی که با مولانا آشنا شدین، با سعدی آشنا شدین، با حافظ آشنا شدین، با گوته آشنا شدین، با والت ویتمن نازنین آشنا شدین، با هنری دیوید تورو داستان نویس آشنا شدین، با افلاطون آشنا شدین، دیگه اصلا ول نمیکنن اینا رو. انقدر لذت اینا به شما میدن و انقدر شما وجد و شادی پیدا میکنین که دیگه اصلا یادتون نمیاد که مثلا بریم یه امشب کجا بریم خوش بگذرونیم. مردم از بیکاری فکر میکنن چون نمیتونن اون لذت رو به دست بیارن، فکر میکنن دیگه چیکار بکنیم، دیگه این که تموم شد، اون که تموم شد، بعد یواش یواش کاری دیگه میکنن که اصلا غلطن در غلطه. یعنی فکر میکنن که پس اون چیزی بیاریم، پس اینو شروع بکنیم، اونم که دیگه لذتی نمیده. ما با همون کتاب 1 2 3 بی نهایت و کتاب از جهانهای دور آغاز کردیم عشق بازیمون رو، شور زندگیمون رو. البته در کنار اونها درس عشق هم یاد گرفتیم، داستانهای داستایوفسکی رو خوندیم، داستان شب‌های سفید رو خوندیم. اونجا عشق خیلی در صفحات کتاب خیلی متعالی تره تا اونجایی که در بیرون حاصل میشه. اونا نمیدونن همه که اینجاست تو باید عشق رو یاد بگیری اول تا بعد بتونید اونجا، وگرنه ضایع میشه همه چی. تو اینجا یاد بگیر، ببین چه آدم‌هایی بودن، چه روابط نازنینی بوده در عالم. خلاصه به فکر افتادم که ما بیایم کتاب‌ها رو خلاصه کنیم، آماده کنیم برای در سال 365 تا قطعه. شما اگر که قرآن رو خیلیا در این ماه مبارک ختم میکنن، نوش جونشون ختم کنن، ولی اگر که شما به جای این کار یه دونه آیه هر روز بخونید، 2 تا آیه، و بعد به این فکر بکنید فردا یکی دیگه، پس فردا یکی دیگه، یواش یواش با قرآن آشنا میشین، یواش یواش روحیتون قرآنی میشه، یواش یواش آشنایی عمیق‌تر، انس پیدا میکنین با آیات الهی و این یه سعادتیه. بعد همینطور کتاب‌های دیگر هم فکر کردیم که کتاب‌های دیگر هم خلاصه کنیم. بعضی‌ها رو
به اندازه‌ای که هر کدومش حجم بیشتری داره، مثلا سعدی رو در حجم کمتری. قرآن رو دیگه من حداقل فکر کردم این آیاتی است که نمیتونستم ازش بگذرم. البته هیچ کدوم از آیات قرآن قابل گذشتن نیست. بعضی فکر میکنم مثلا قرآن اون تبت یدا ابی لهب که زیاد مثلا فصاحتی نداره. فصاحت مال آیه مثلا الله نور السماوات والارض، مثلا آیه وقیل یا ارض ابلعی ماءک و یا سماء اقلعی، آیه مثلا ایناست آیات خیلی برجسته. نه، تمامش آیات برجسته است. تبت یدا ابی لهب و تب یک قطعه موسیقی اصلا، بدین دست بتهوون تا متوجه بشه. ما اغنا عنه ماله و ما کسب. اون وقت هیچ کدومش هم مسئله زمانی مکانی نیست. میگن حالا بر فرض یه ابولهبی بوده، بعدن هم خدا چه عصبانی شده از دست ابولهب که حالا پریده به ابولهب و بعد زن ابولهب و امرأته با اون دیگه معلوم نیست چه خصومتی داشته که اونو اسپرده. داستان این نیست. من نشون دادم که اینا رو شما قرآن در شأن خودتون بخونه. ابولهب من به من داره میگه که ایها الناس، به طور کلی، ای ابولهبان عالم، ای شرار افروزان عالم که هزار فتنه و چیز در عالم به پا کردین، شما فکر نکنید دستتون قطع میشه از همه چی، از تمام لذاتتون، از تمام آرزوهاتون و خودتون نابود میشین. دارم خبر میدم بهت. ما اغنا عنه ماله و ما کسب. اون پولایی هم که تو این بانک و تو اون بانک و اینا گذاشتی هیچ فایده‌ای نداره. موجب ممکنه وجود داشته باشه. اغنا مهمه که منو مستغنی نمیکنه. شما مثلا میلیاردها دلار تو فلان بانک هست ولی ما اغنا عنه ماله و ما کسب سیصلی نارا ذات لهب. زود باشد که در یه حسرتی، در یه آهی، چقدر سخته که آدم آه بکشه که عجب چه فرصت‌هایی بوده من از دست دادم، چه کارا میتونستم بکنم نکردم، اومدم چه غلطی کردم، اینجا چیکار بکنم حالا. و امرأته حمالة الحطب. یک کسی هم تو زندگی آدم هست که همون نفس خودشه و یا از بیرون که اونو میگه آره این جمعش کن، تو چرا اینو نباید داشته باشی، اونجا فلان کس 3 تا گرفته، اونجا 4 تا گرفته. اینا میاره هیزم این چیزو داغش میکنه، هیزم میاره که این چیز هیزم بیاره مرکز. اون وقت اینم که باید خانومش یک کلئوپاترایی باشه و مثل ملکه آراسته بشه، هیچ زیوری پیدا نمیکنه. یه دونه لیف خرما گردنش میکنه، فی جیدها حبل من مسد. دیگه از این حقارت بیشتر نمیشه، چون اگر بگن مثلا گردنبند نداره، خب گردنبند نداره کسی، ولی اگه گردنبند داشته باشه، گردنبندش حبل من مسد باشه، خیلی آبروریزی. ما این راه رو که راه لذات متعالی است، من فکر کردم واقعا چه بکنم. دستمون که به جای نمیرسه، چه تیغی بکشه آدم در مقابل دیو که در عالم هست که اولش خودمون هستیم. چیکار بکنم؟ فکر کردم که ما بیایم سطح لذات رو ببریم بالاتر. بیایم اولا لذاتی هست که اینا واقعا لذت بخشه، بریم بخونین دربارش که آدمایی بودن. فکر نکنین از این که آدم دستش نرسیده میگن آه این انگور نمیتونه بکنه، میگهش ترشه، این چون بیفتیک نخورده، استروگانوف نخورده، نمیدونم فلان نخورده، اسمیرنوف نخورده، اون نمیدونه که این چه لذتی داره. نه عزیز من، آدمایی بودن که همه اینا رو زیر و زبر کردن و هیچ به جایی نرسیدن، فهمیدن که اینه که لذت داره. برتراند راسل گفته که شما نمیتونی خوشبخت بشی، نمیتونی لذت ببری مگه خوب باشی. شرط لذت بردن خوبیه. این نمیفهمن آدما. مگه هر ابلهی میتونه لذت ببره؟ لذت بردن کار آسونی نیست. شعور میخواد، معرفت میخواد، آمادگی میخواد، خوبی میخواد. هر کسی نمیتونه لذت ببره که مثلا فکر بکنه حالا هر چی هم داشته باشه. خیلی شعور بالایی میخواد که آدم بتونه لذت ببره. این آقای کریستیان بوبن که میگه که من شبها با خانم امیلی دیکنسون که 100 سال پیش 150 سال پیش فوت کرده با اون عشق بازی میکنم، این میفهمه چی داره میگه.
و چه لذتی داره که آدم در مصاحبت یه دانایی با او marriage of two minds با اون بتونه لذت خودشو ببره، بتونه مثل راسل از اقلیدوس، هندسه اقلیدوسی مست و مدهوش بشه که عجب چه هندسه‌ای، چه علمی درست کرده این اقلیدوس. از اینجا شما شروع میکنی از هیچی، یه نقطه است، اینا بعد میبینی این ثابت میشه، اون یکی ثابت میشه، اون یکی ثابت میشه، بعد یه قضیه دیگه ثابت میشه، بعد این با اون برابر میشه. اون وقت انقدرم این اثباتش، شیوه اثباتش قویه که هیچ کس نمیره اندازه‌گیری بکنه. وقتی میگه مجموعه زوایای مثلث دو قائم است، شما میرین اندازه بگیرین، نقاله میبرین بذارین. وقتی میگه که مربع وتر مساوی با مربعات دو ضلع دیگه، کار نمیکنی شما که. بنابراین این لذت نداره. چقدر هضم میکنه از یه همچین علمی، هندسه، بعد موسیقی، بعد ادبیات، بعد شعر، بعد اشعار، تئاتر. یه تئاتر شما میبینید، یه مرتبه میبینید گفتن این در یک تئاتری در قرن 19 یه خانمی دری رو میزنه به همون میره، میگن تمام اروپا این صدای این در رو شنیدن. نمایشنامه هست به نام هاوس آف دال که هنوزم خیلی از جوامع بشری گرفتارشن. هاوس آف دال یعنی خانه عروسک، اثر هنریک ایبسن. این یه خانومی بعد از 20 سال زندگی متوجه میشه که من اینجا هیچ کاری نیستم، من عروسکم، اینجا من عروسکم، من کاری نیستم اینجا، من اصلا شأن زن بودن ندارم. یه روزی به عرصه میاد و تنگ میشه زندگی براش، در رو باز میکنه. در قرن 19 خیلی استثنایی بوده همچی کاری. به هم جهت هم میگه وقتی در رو زد به هم رفت، تمام اروپا فهمیدن. یه نمایشنامه آدم میخونه، کلی آگاهی پیدا میکنه، فهم پیدا میکنه، نقش خودش رو میفهمه، نقش همسرش رو میفهمه، هزار بازآفرینی میکنه، فکر تازه میکنه، اصلا اصلاح میکنه خودش رو که عجب چه کاری دارن میکنن. وقتی رو کاغذ میاد آدم میفهمه چقدر زشته. بنابراین این همه لذت هست. دنبال چی میکردن من؟ تئاتر هست، مجسمه هست، معماری هست. شما میتونید چه زمانهای بسیار بشینید به معماری های خوب تماشا بکنید، به نقاشی ها تماشا بکنید و بیشتر از همه به ادبیات. ما یک گروه دوستانی داریم در لندن، هر دفعه من میرم اونجا هی بهشون توصیه میکنم که این کتابو بخونین، اون کتابو بخونین. قبل از اینکه این کتابا در بیاد، حالا دیگه میگم مثلا آمادهش کردم، اینا میگفتم مثلا فلان کتابو بخونید، فلان کتاب. بعد یه خانمی بود خیلی صادقه بود، گفت آقای دکتر شما که میدونی ما نمیخونیم این کتابا رو، اینا رو شما خودت بخون، خلاصه‌شو بر ما بگو. ما گفتیم چشم. در واقع من همین کار کردم، گفتم این تمام اینا رو ما نگاه کردیم ببینیم کدومش الان شرایط مناسبی داره، جوانها بهتر نیاز دارن، مسئله روزشونه. چون کتاب خوب نیست که مشکل شما رو در الان حل بکنه، نه اینکه یه بحثایی میکنن که مثلا خداوند آیا قرآن قدیم بوده، یه بحثی میکنن که الان به چه درد ما بخوره این که تو قرآن قدیم بوده یا حادث بوده. چه کشت و کشتارها شده که اینو آیا خداوند تو قفسش داشته وقتی که حضرت محمد آورده داده به جبرئیل گفته اینو ببر بده به اون، یا اینکه نه اینجا همونجا انشا کرده یا از قبل انشا کرده بوده نوشته بوده یا تایپ کرده بودن. این چه جوری بوده؟ این کتاب چه جوری بوده؟ این چه سرویسی از شما حل میکنه؟ یا اینکه مثلا فرض کنید این معراج از خونه خونه هانیه بوده، از خونه این بوده، خونه اون بوده، یه شنبه بوده، سه شنبه بوده. اینا نقشی بازی نمیکنه. نقش این بازی میکنه که معراج چیه؟ چطور ما میتونم به معراج برم؟ چطور اون به معراج رفت چرا ما نریم؟ مگه ما امت اون نیستیم؟ ما میتونیم به معراج بریم. معراج رفته خروس دیده. ما خیلی معنی داره که اونجا یک خروسی دیده، خروسی سپید است در زیر عرش. شنیدم که در زیر این 7 سبز فرش، که بالای این سبز فرش خروسی سپید است در زیر عرش. چه او برزند طبل خود را دوال، خروسان دیگر بکوبند بال. همانا که آن مرغ عرشی منم. نظامی فهمیده داستانو که خروس چی بوده که پیغمبر دیده اون شب.
اینا حالا میان بحثایی میکنن که بعد معجزه آسا و بعد میگن این اینطور شده اون اونطور شده. از معجزه بیاریم بیرون. معجزه روز شما هستین. معجزه اونه که شما بتونین ناگهان زندگی خودت رو یا دیگری رو از یه مرتبه غم و غصه و گرفتاری و اینا بیاری به شادی، بیاری به دوستی، بیاری به محبت. این معجزه بزرگ پیغمبره. پیغمبر من اینجا نشون دادم. حالا من ختم میکنم یواش یواش به این که این سری رو من طراحی کردم از مولانا، ببخشید از سعدی. در اول سعدی نوشتم آینه جهانی، برای اینکه این بزرگان آینه جهانی هستن. قرآن از همه این آینه تره، یعنی تو میتونی نگاه کنی این تو بفهمی که این قیافه من چیه با معیارهایی که پروردگار میپسنده. تو قیافت رو نگاه بکن. آینه آهن برای لون هاست، آینه سیمای جان سنگین بهاست. خیلی گرونه اون آینه، باید بگردی اینور اونور یه آدمی رو پیدا کنی. حالا اون کتاب رو پیدا میکنی. اون کتاب آهسته آهسته به یادت میاره که تو میدونی کی هستی. سعدی بهتون میگه یواشکی، میلتون یواش یواش شما رو مطلع میکنه که تو میدونی حوا کیه. حوا همین چی بغل دست نشسته دنبال اصل چیز نگرد. حوا همین اینه و میدونی اون سیب چیه، میدونی این مثلا فرض کنید فلان چیز چیه. اینا رو میلتون آهسته آهسته میدونی چجوری آدم باید زنش از خواب بیدار بکنه. اومده بالا سر حوا میگه که ای شادی همیشگی و جاودانه من، ای نور زندگی من، ای سبزی بی پایان، ای مجموعه جواهرات زندگی من، برخیز. اینجوری بیدار میکنن یک کسی رو. با چه لطفی آدم با حوا صحبت که اینا رو برای اینکه به یادشون میارن که رفتار درست اینه.